سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب و عالی باشه. ما امروز اومدیم به جنوبی ترین بخش شهر تهران. اینجا شهر ری هستش تو منطقه 20 تهران. میخوایم با همدیگه کمی تو این شهر قدیمی قدم بزنیم و به بازار تاریخیش بریم و اونجا رو با همدیگه ببینیم. امروز هم که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه 17 فوریه است و ساعت هم حدود 2 بعد از ظهره. اینجا خیابون تبریزی شهر ری هستش که اینجا رو بریم مستقیم میرسیم به بازار ری و حرم شاه عبدالعظیم که یکی از زیارتگاه‌های مسلمانان هستش. دو طرف این خیابون داریم میبینید که پر از فروشگاهه، یعنی الان دارم نگاه میکنم از هر صنفی شما میتونید اینجا پیدا کنید و تنوع کالایی خیلی بالایی هم داره. برای اونایی که نمیدونن راجع به تاریخچه شهر ری بگم که ری یکی از کهن‌ترین شهرهای ایران و جهانه که زمان پیدایش اون رو میگن برمیگرده به اقوام آریایی ها. حدود 8000 سال تخمین زدن که این شهر قدمت داره و 13مین شهریه توی جهان که ساخته شده. اما چون چسبیده به شهر تهران امروزه جزو منطقه 20 تهران حساب میشه. اینجا جاهای دیدنی زیادی هم داره، مثل برج طغرل، آتشکده بهرام، بازار ری که الان میریم و با هم دیگه میبینیم، کاروانسرای شاه عباسی و جاهای دیدنی دیگه که ما از برج طغرل یه ویدئویی گرفتیم که حتما در روزهای آینده براتون توی کانال پخش میکنیم. اینجا هم دقیقاً یکی از جاهای دیدنی شهر ری هستش، کاروانسرای شاه عباسی که فکر کنم الان یه بازارچه مانندی و داخلش درست کردن که بریم با هم دیگه اینجا رو ببینیم.
کاروانسرای شاه عباسی که الان داخلش هستیم برمیگرده قدمتش به دوران صفویه و در اون زمان برای استراحت و موندن کاروان‌هایی که برای تجارت و زیارت به اینجا می اومدن از اینجا استفاده می کردن. شما اگه هر موقع از سال به شهر ری و این قسمت بیاین میبینید که شلوغه. یکی از دلایل شلوغیش وجود حرم شاه عبدالعظیم هستش که یکی از زیارتگاه‌های مسلمانانه که از هر جایی از ایران برای زیارت به اینجا میان و باعث شده که شهر ری همیشه مورد توجه باشه و شلوغ باشه که ما اگه تونستیم از داخل حرم یه ویدئویی بگیریم حتما یه ویدئو میگیریم و در روزهای آینده پخش میکنیم. خب ما الان رسیدیم به بازار شهر ری. اینجا میتونم بگم ورودی اصلی بازار ریه. بریم ما هم دیگه داخلش رو ببینیم. بازار ری قدمتش برمیگرده به 500 سال پیش به دوران صفویه و حدود 150 سال پیش در دوران قاجار به دستور امیرکبیر دوباره مرمت و بازسازی میشه.
من بریدم بر جواب بدن. ساعت کار این بازار هر روز از ساعت 8 صبح تا تقریبا میتونم بگم 9 شبه و برای اینکه به اینجا بیاین میتونید از مترو استفاده کنید. شما میتونید ایستگاه متروی شهر ری تو خط 1 مترو تهران از قطار پیاده بشین و با حدود 20 دقیقه پیاده روی به اینجا برسین. تاکسی و اتوبوس هم از این ایستگاه مترو خیلی زیاد هستش که به سمت اینجا میادش. اینجا هم یکی از ورودی‌های اصلی حرم شاه عبدالعظیم هستش که حتما اگر بتونیم از داخلش گفتم بهتون یه ویدئویی رو میگیریم. بفرمایید خوشا تخت سنتی روی خانوادگی بفرم غذاسری بفرم بفرمایید خوشا نان جا کباب جا بفرم
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بگین که نظرات شما، پیشنهاداتتون برای ما خیلی مهمه. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.